اگه پکیج داری قطعا این مشکل هم تو زمستون داری که نصف شب پکیج خاموش میشه و خونه یخ میشه. صبح که میای میبینی چراغ پکیج قرمز شده. بالای 1000 نفر هر روز زنگ میزنن و این مشکل رو دارن. میخوام یک بار برای همیشه بهت یاد بدم، پس سیوش کن. بالای دودکش به سمت بیرون یه دونه اگزوزی هست که باید قسمت جلوش رو جدا کنی، چون جلوی خروجی فن رو میگیره و باعث خاموش شدن پکیج میشه. اینجوری. مرحله بعدی قسمت بالای پکیجه که باید دودکش رو در بیاری و یه دونه فلنج از قطعه فروشی بگیری و بندازی اینجا و دودکش رو مجدد سر جاش قرار بدی. حالا توی مرحله آخر مشکل برای همیشه ریشه کم میشه. کافیه قاب روی پکیج رو برداری. قسمت بالای پکیج یه دونه پرشر فن است که توسط یه دونه شلنگ به فن وصل شده. یه وجب شلنگ تهیه کن و به دو تا قسمتی که خالیه وصلش کن. اینجوری. با این 3 تا کار مشکلت حل میشه و دیگه توی سرما نمیمونی. تو پیجم هزینه‌هاتو صفر میکنم. اگه به کارت میاد پیجو داشته باش.